مگالودون چی بوده و چرا یکی از بزرگترین و خشنترین شکارچیان تاریخ کره زمین حساب میشه؟ اندازه مگالودون چقدر بوده و تا چه اندازه میتونسته بزرگ و بیرحم باشه؟ سلام و درود به همه دوستان عزیز، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیوی دیگه از کانال فکت مگ. حدود 20 میلیون سال پیش یکی از بزرگترین شکارچیان تاریخ کره زمین زندگی میکرده و اسم این هیولا مگالودون بوده. شاید تو نگاه اول فکر کنید که این همون کوسه سفید بزرگ هست، ولی تفاوت‌هایی بین یک مگالودون و کوسه سفید وجود داره. مگالودون بین 15 تا 20 متر طول داشته و نزدیک به 50 تن وزن. بنابراین از لحاظ جثه مگالودون نه تنها از یک کوسه سفید بلکه از یک دایناسور تیرکس هم بزرگتر بوده. مگالودون برای اولین بار در سال 1667 میلادی توسط یک محقق دانمارکی کشف شد و اولین قسمت کشف شده از این هیولا یک مثلث بزرگ و تیز یعنی دندون این جانور بود. مگالودون به معنی بزرگ دندان هست و این نام بر اساس دندون‌های 18 سانتی متری این هیولای عظیم الجثه انتخاب شده. دندون مگالودون تقریباً 3 برابر بزرگتر از دندون یک کوسه سفید هست. به دلیل اینکه هیچگاه یک فسیل کامل از این جانور کشف نشد، دانشمندان مجبور شدند تا آناتومی بدن کوسه سفید رو به عنوان مرجعی برای شبیه سازی مگالودون استفاده کنند و بر اساس مدل سازی سه‌بعدی که در مجله ساینس ادوانس منتشر شد، طول مگالودون ها احتمالاً بین 15 تا 20 متر بوده و وزنی بین 50 تا 60 تن رو داشتند. آرواره های قدرتمند مگالودون میتونستند به اندازه‌ای باز بشن که یک نهنگ قاتل 8 متری رو فقط با چند بار تلاش ببلعن، یا به عبارت دیگه میتونستن 4-5 تا انسان با همدیگه رو بخورن و به اون اندازه دهنشون باز میشده که یک اتومبیل رو به راحتی میتونستن قورت بدن. و نکته جالبتر راجع به مگالودون قدرت آرواره اون بوده که حدود 10 تن برآورد شده، یعنی 10 برابر قوی تر از کوسه سفید امروزی و معادل 40,000 PSI. برای اینکه بهتر درک بکنین، قدرت فک یک شیر حدود 650 PSI و قدرت فک یک کوسه سفید بزرگ حدود 4000 PSI هست. اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومد، اون رو لایک کنید که به افراد بیشتری نمایش داده بشه. کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو هم فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی ما منتشر میشه شما اونها رو ببینید. البته این کار بهترین حمایت شما از ما هست. با توجه به قدرت بسیار زیاد آرواره‌های مگالودون، برخلاف کوسه‌های سفید که معمولاً به قسمت‌های نرم اطراف شکم طعمه حمله می‌کنند، مگالودون میتونسته هر گونه تاندون، عضله، بافت و هر استخونی رو در طعمه خودش از بین ببره. محققان بر این باورن که مگالودون برای از پا درآوردن طعمه خودش اعضای بدن اون رو جدا می‌کرده که توانایی فرار کردن رو از اون بگیره. هرم غذایی مگالودون رو نهنگ‌های عظیم الجثه ما قبل تاریخ، دلفین‌ها و حتی لاک‌پشت‌های غول‌پیکر تشکیل می‌دادند. با اینکه لاک‌پشت‌های غول‌پیکر اون زمان لاک بسیار بزرگ و مقاومی داشتند، ولی در برابر فشار 10 تنی آرواره مگالودون هرگز نمیتونستن مقاومتی بکنن. و با این آرواره قدرتمند و اندازه بزرگش، یک مگالودون میتونسته یک دایناسور تیرکس رو فقط با 3 تا گاز بخوره و از بین ببره. بر اساس نظر دانشمندان و مدل طراحی شده، سرعت مگالودون بیشتر از 5 کیلومتر بر ساعت بوده. این در حالی هست که سرعت یک کوسه سفید بزرگ حدوداً 3 کیلومتر بر ساعت است. مگالودون با این ابعاد غول‌پیکرش بزرگترین موجود دریایی تاریخ نبوده، چون بزرگترین موجود آبی همین الان هم هست و اون وال هستش که طولش به 30 متر هم میرسه. بر اساس نظر دانشمندان روی فسیل مگالودون ها و دندون های این جانور غول‌پیکر، اونها حدود 3 میلیون سال پیش منقرض شدن، اما هنوز علت واقعی انقراض مگالودون مشخص نشده. ولی سرد شدن ناگهانی اقیانوس ها، پایین اومدن سطح آب و کمبود منابع غذایی از بارزترین نظریه‌های انقراض مگالودون ها حساب میشن
اما هنوز به طور قطعی علت انقراض اونها مشخص نشده. اگر یک سری از این فرضیه ها مثل سرد شدن ناگهانی اقیانوس ها و کمبود منابع غذایی درست باشه، اون رو میشه اینطوری توضیح داد که توی دوره‌هایی از عمر زمین مثل عصر یخبندان دمای کلی زمین پایین اومد و در نتیجه دمای آب‌ها سردتر شد و نهنگ‌ها و دلفین‌ها با آب‌های سردتر مهاجرت کردند. اما مگالودون تحمل آب سرد رو نداشته و در نتیجه نتونسته بره به آب‌های سرد و در آب‌های گرم که کوسه مگالودون زندگی می‌کرده دیگه نهنگ‌ها و دلفین‌ها وجود نداشتن و فقط ماهی‌های کوچیک بودن که خب طبیعتاً با این هیکل بزرگی که مگالودون داشته با خوردن اونها سیر نمی‌شده و کمبود منابع غذایی و گرسنگی میشه علت مرگ و انقراض این هیولای غول‌پیکر اگر اون فرضیه ها درست باشه. بعضی از مردم اینطوری فکر میکنن که این مگالودون هنوز هم در اعماق اقیانوس، جایی که ما نمیتونیم اون رو ببینیم، داره زندگی میکنه. سالهاست که مردم تو اینترنت داستانهایی راجع به مگالودون میگن و بعضی ها عقیده دارن که مگالودون در گودال ماریانا هست و هنوز داره زندگی میکنه و منقرض نشده. اما از طرف دیگه دانشمندان میگن چنین چیزی وجود نداره و صحیح نیست. با اینکه ایده زنده موندن مگالودون جذاب و البته ترسناک هست، اما به همون اندازه غیر ممکن هم هست. یکی از دلایل رد شدن این ایده این هست که جانوری به اندازه مگالودون نمیتونه در اعماق اقیانوس‌ها غذای کافی پیدا بکنه. به خصوص اینکه این جانور غول‌پیکر یک شکارچی فعال بوده و حیواناتی که برای زندگی در عمیق‌ترین بخش‌های اقیانوس سازگار شدن اغلبشون جثه کوچیک و ظریفی دارن و انرژی کمی مصرف میکنن و به دلیل کمبود غذا متابولیسم بسیار آهسته‌ای دارن. دانشمندان معتقدند که اگر این موجود هنوز هم وجود داشت، باید حداقل یک نشونه‌هایی ازش پیدا میشد. مثلا مثل استخوان‌های بدنش یا لاشه موجوداتی که توسط دندون‌های مگالودون تیکه پاره شدن. ولی خب چنین چیزهایی پیدا نشده. نظر شما چیه؟ به نظرتون مگالودون سالهاست که منقرض شده و از بین رفته یا نه؟ اون هنوز هم وجود داره و در اعماق اقیانوس‌ها یا گودال ماریانا زندگی میکنه. خیلی ممنونم از نگاهتون که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید که افراد بیشتری ببینن. کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو هم فعال بکنید که هر وقت ویدیوهای بعدی ما منتشر میشه شما اونها رو ببینید. البته این کار ساده بهترین حمایت شما از ما هست. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، فعلا.